سلام بچه ها، خسته نباشید. امیدوارم که حالتون عالی باشه. من محمد سالم، دانشجوی مهندسی کامپیوتر دانشگاه پلی‌تکنیک تورین. امروز میخوایم بریم سراغ سوالای فیزیک با هم دیگه. بچه ها اگر بخوام صادقانه صحبت کنم، این فیزیک سخت‌تر از تمام قسمت های دیگه است برای ما ایرانی ها، چون ریاضی خوبه، لاجیک و اینا هم ساده است. یعنی کلا خود تیل که یکی از سخت ترین، خیلی سخت نیست خب، ولی یکی از پرچالش ترین قسمت های مهاجرت ما به تورین و ایتالیا است که خب یکیش اینه، مثلا یکیش حالا برای ما وقت کارس گرفتن بود. حالا شما شانس بیارید که این بتونید وقت سفارت خوب بگیرید و اینا. یعنی آیلتس واقعا سخت ترین مرحله است و خونه پیدا کردن اینجا، یعنی خونه پیدا کردن اینجا واقعا سخت بود برامون. مثلا زمانی که میایم همه دانشجو دارن میان، همه خونه ها هم پر شده و اینا. حالا یکی از دوستای من، خدا خیرش بده، تو کار این چیزاست، یعنی خونه و اینا پیدا میکنه، ما رو حداقل زود برامون اوکی کرد. ولی واقعا سخته، یعنی اگر کسی رو اینجا نداشته باشید دشوار میشه براتون. و اینکه آره دیگه، به هر حال همه سخته، میگذره و چیز میشه دیگه بچه. یعنی اینجوری میخوام بهتون بگم که میگذره و تموم میشه. میبینی که الان من دارم راحت درباره اون مراحل صحبت میکنم، ولی خب سخت بودن واقعا. خب بریم سراغ درسمون دیگه منبر بسته. امروز بچه پرو هم با ما هست. بچه پرو سلام کن بچه ها. میخواد سلام کنه به شما. چو اگر که رو برعکس نوشته باشم. بچه یه چیز دیگه هم بگم، من معلم نیستم خب، و اینکه این کاری که داریم انجام میدیم قضاوت کردن من نیست. من صرفا دارم یه سری سوال براتون حل میکنم که بلدم. ما سنمون خیلی نزدیک به هم دیگه است، شاید بلکه یه سریاتون از من خیلی بزرگترم باشید، پس اگر که یه جای سوالی اشتباه میشه دوباره میام حلش میکنم و اینا. یعنی خیلی چیز عادیه، لازم نیست که منو قضاوت بکنید. اینجا کسی نمیخواد به من نمره بده، صرفا شروع کنید و یاد بگیرید و برین جلو. اگه هم که بلدید که خب یه مرور ریزی براتون میشه. خب ببین، سوال اول اومده میگه که two bodies of very different masses. یعنی چی؟ یعنی دو تا جسم داریم که چیزشون مختلفه، جرمشون مختلفه، خودش هم نوشته. یعنی این دو تا هم که یعنی بزرگ، خیلی بزرگ. But made of the same material. بچه same material خیلی خوبه، یعنی چیزشون، چگالیشون رو نمیدونم، یه سری ویژگی‌هاشون که به نسبت ربط داره به اون جنس برابر. بعد میگه که چی میشه initially at different temperature، تمپراتورشون متفاوته. are brought into the contact inside the container with perfectly insulating walls. ببین بردنشون، این دوتا رو بردن توی یه جعبه، مثلا فرض کن شما وسطش یه دونه ایزولیتینگ وال، یعنی این واله ایزوله شده، این نمیذاری گرم و منتقل بشه. حالا چی میگه ما اینو باز کنیم اونو برداریم، درسته؟ آره دیگه، میگه برداریم تا وقتی که اینا به تعادل برسن what will you find، چی پیدا میکنی؟ خب خیلی ساده است بچه، چون از یه جنس تبدیل درست شدن، میگیم که کیوشون میشه ام سی دلتا تتا دیگه، نه؟ خب سی که برابره، بعد قبول داری هر چی گرما از این بیاد میره تو اون دیگه، نه؟ یعنی ما اگه یه درست یادم باشه میگفتیم مثلا Q1 به علاوه Q2 مساوی 0 باید بشه. حالا اگر منفی مثبتش رو در نظر نگیریم، این Q1 باید برابر باشه با Q2، یعنی هر چی که از اون میاد بیرون میره توی این یکی گرما. و اینکه این فرمول داره دیگه، میگیم که ام سی دلتا تتا یک، ام یک مساویه ام دو سی دلتا تتا دو. بچه پر رو صداش در میاد، میگه که این سی ها رو چرا یک و دو نذاشتیم؟ میگم دوست عزیز فدای تو بشم، قربون اون روی ماهت، سیم متریال دیگه، سیم متریال، پس سیم متریال سیم متریال که میگی یعنی سیم متریال گرمای ویژه ما ایتس یکی، یعنی ساده میشه. حالا میمونه ام یک دلتا تتا یک، ام دو دلتا تتا دو، این دلتاش هم میذاریم اینجا. خب
ببین این الان چه اتفاقی میفته؟ میاد دیگه که M1 از M2 بزرگتره، یعنی M1 خیلی از M2 بزرگتره. حالا نکته‌ای که پیش میاد اینا باید با هم برابر باشن دیگه، بریم جلو. این باید از این یکی بزرگتر باشه، یعنی این دوتا رو حالا بخوایم مقایسه کنیم، اگر M1 بزرگتر از M2 باشه الان باید دلتا تتا 1 کوچیکتر از دلتا تتا 2 باشه تا ضربشون با هم برابر باشه. پس دلتا تتا 2 بزرگتر از دلتا تتا 1. این یعنی چی؟ یعنی دمای تعادل بچه، دمای تعادل که ببین البته ما نمیدونیم گرما از کی تو کی رفته، ولی حالا همینجوری اگه بنویسیم اینا رو مقداراشون رو در نظر بگیریم میایم چیز میکنیم تو همون قدر مطلق میگم تتا 1 مثلا منهای خود تتا که میشه گرمای تعادل هم تتای ای فکر کنم چیز دیگه اون داستان تعادل، بعد تتا 2 مثلا منهای تتا ای دوباره. حالا این مساوی که نه، این میگه کوچیک‌تره دیگه، نه این میگه کوچیک‌تره. چون میگیم کوچیک‌تره پس یه نتیجه‌ای که میگیریم اینا فاصله رو داره نشون میده دیگه. میگیم فاصله این تتا 1 تا دمای تعادلمون کمتره، یعنی اون دمای تعادلمون نزدیک به دمای تی که همون T1 میشه. خب سوال رو نگاه کن، میگه that the body of a smaller mass has a higher temperature. این اشتباه ها، یعنی بعضی ممکنه اینو بزنن برن. اختلاف دمای بیشتری داره. خب اختلاف دمای بیشتر یعنی اصلا ازش دورتر. that the two bodies have the same temperature. درسته same temperature داریم دیگه، وایسادیم تا اینا چیز بشه. میگه long time، نگاه long time وایسادیم، after a long time وایسادیم تا اینا اوکی بشه. پس same temperature دارن closer to T2 than T1. نه دیگه، نه به T1 نزدیکتر بود دیگه، نتیجه که گرفتیم به T1 نزدیکتر. پس اینم غلطه، اونم غلطه. that the two body greater mass has a higher temperature، اینم که 100% غلطه. ببین غلط نیستن، این دوتا رو نمیتونیم تشخیص بدیم که کی دماش بالاتر پایین تره بوده. that the two bodies have both reached room temperature. اصلا به روم کاری نداریم که ممکنه این دوتا، من نگفتم ظرف ایزولن. خب دیگه گزینه آخر میشه دیگه، same temperature دارن و کلوزرن توی T1. این از این بچه برو که سوالی نداره و بریم. خب سوال دو چی میگه؟ میگه بادی اینیشیالی اورجین آف، میگه در مرکز دستگاه مختصات هستم. این دستگاه دکارتی اسمش، کارتسیان میشه دکارتی، یعنی همون سایدهی که بلدی. ریفرنس فریم میگه 3 متر فرست کوادر فلان اینا پلان الاین هوز دایرکشن فرام ده. فهمید چی میگه دیگه؟ میگه از فرست کوادرانت، یعنی این کوادرانت که اگر درست تلفظش کنیم یعنی ربع اول. خب ما این داستانمون میشه ربع اول اینجا. میگه تو ربع اولم من، خب تو ربع اول 3 تا رفتم بالا باشه، این میشه 3 با 60 درجه بین اون داستان و ایکس اکسس، یعنی اینجا 60 درجه است. قبوله؟ خب 3 متر اینجوری رفتم بالا. It then moves 4 متر in the direction of the x axis، یعنی در جهت x ها دوباره یه 4 متر رفته. قبوله؟ What is now the distance d of the body from the y axis؟ چیو میخواد؟ فاصله شو از y میخواد، این محور y ها فاصله شو از y میخواد، اینو میخواد در واقع. ما دنبال این باید بگردیم. خب اینم که ببین اگه این 60 باشه این ور 30 دیگه، نه؟ خب زاویه رو به 30 هم که نصف وتر، یعنی وترمون 6 میشه، زاویه رو به 30 میشه نصف وتر، وترمون 3 بود، 3 رو بذاریم بیاریم پایین‌تر، این 3 بود، این میشه 1.5 با 5 هم که 1.5 با 4 هم که میشه 5.5 دیگه، اون یکی که معلومه. پس فاصله همون 5.5. سوال اصلا فیزیک نبود دیگه، دیدی؟ سوال ریاضی بود معمول. پس با 60 درجه رفتیم بالا، فاصله اون یکی رو پیدا کردیم، اون یکی هم که 4 بود خودش. سوال 3 چی میگه؟ میگه the relative
dielectric constant of a material. بچه این سوال حفظیه دیگه. ما تو کلاس حالا به بچه‌هایی که کلاس میان دیگه با اونا چیز میکنیم، یعنی به اونا درس هم من میدم تقریبا. ولی میگه یه دونه دیالکتریکی که از یه چیزی ساخته شده، بچه دیالکتریک توی میذاشتیم وسط خازن اگه یادتون باشه. بس فرمول خازن اینجوری بود دیگه، میگفت این کاش بالا بود، خب کا آ بعد الم پایین، کا اپسیلون صفر آ الم پایین ظرفیت خاص. بعد کا رو میگفتیم اگه هوا باشه کا مساوی یکه. خب بعد هر چیزی دیگه بیشتر از یک بود، یعنی الان میگه از یه متریال هم ساخته شده دیگه is always positive and smaller than یک که غلطه، بزرگتر از یک هم میشه. این گزینه آخره. حالا دیگه بقیه‌اش مهم اصلا هیچ وقت نگاتیو هم که نیست، نگاتیو نیست. این سوال حفظی فیزیکی بود که برش میگه که consider two objects A and B initially isolated of which the first has the temperature higher than the second. پس ببین دو تا چیز داریم، جسم، یه A داریم یه B داریم. بعد تی A الان از تی B بزرگتر شد. می نویسم بچه تو ریاضی همیشه اینو، توی فیزیک همیشه اینو رعایت کنید. یه خر اول یعنی چی؟ یعنی خلاصه اطلاعات. هر چی که از سوال میفهمی بنویس. میگه الان دو تا آبجکت آ و بی داریم که ایزولیت شده، پس محیطمون ایزولیت. اینو اگه دوست داری بنویس، من اینو نمی‌نویسم معمولا، ولی میگم که تی آ الان بزرگتر از تی بی. If we put them in thermal contact یعنی یه جوری که دماهاشون بره و بیاد دیگه. خب دماهاشون با هم with each other we can say that heat flows from B to A. Heat flows from A to B only if thermal capacity of B is great. خب بچه ببین رسیدیم به چه سوال جذابی اینجاها. الان بچه پرو بیا جواب بده به من. بچه پرو میاد جواب میده، میگه اونی که داغ‌تره دما داره از سمت اون میاد به اون یکی دیگه ها. میگه این اتفاق داره میفته. بعد یه کوچولو دیگه وای میسه با خودش فکر میکنه، میگه شاید خب دما مثلا از این ور بره، شاید دما از اون ور بره. میدونی یعنی ما داریم گرما رو تکون میدیم، چه ربطی به دما داره و اینا. این اتفاقی که میفته بچه چیه داستان؟ که این شکا نباید بیاد سمت ما. شما فرض کن ما الان داریم یک بخار مثلا 100 درجه و یخ صفر. خب اینو فرض کن. بخار الان دماش بیشتره دیگه. اون وقت ما همیشه گرما از اون داغه میاد به کمه، یعنی هیچ ربطی نداره که ما مقدارمون چقدر، ظرفیت گرماییمون چقدره. ببین همون چیزایی که تو سوالا نوشته، نگاه اینجا نوشته ماس، نمیدونم کپاسیتی آورده تو کار، چیزا ماس آورده تو کار، کپاسیتی آورده تو کار، هیچ ربطی به اینا نداره. همیشه از اون گرمه میاد دیگه. مثلا یه بارم این مثالم گوش کن. تو فرض کن مثلا 2 کیلو یخ داری، نیم کیلو آب. خب یخ دماش -2، این 2. خب بازم یخ گرما میگیره دیگه ها. یخ گرما نمیده که مثلا میایم بگیم از بی میره به آ، مثلا از یخ میره به آب. درسته؟ پس همیشه از اون گرمه میره دما همیشه جریانش از اون بیشتر به کمتر است. جریانش منتها گرما جریانش مدلیه. دما فرق میکنه داستانش. دما واقعا ربط داره به جرم و ظرفیت گرمایی. پس ما اینجا همش از آ میریم به ب. این گزینه اینه، نکتهش هم این مدلی. خب اینم از سال 5 میگه که تو identified bodies A and B are initially located 1 متر above the ground. خب پس چی شد؟ بیا این 1 متر above the ground هم یعنی ما باید اینجا شکلشو بکشیم. خر اولمون اینجا داشته باشیم. خر اول یعنی خلاصه اطلاعات دیگه بچه. بعد میگه که while body B is allowed to slide along frictionless inclined plane when they reach the ground. خب بچه چند تا کلمه داریم اینجا. frictionless، friction یعنی استحکاک، frictionless یعنی بدون استحکاک.
اینکلاین هم یعنی چیز خوردن، فکر کنم اینکلاین هم یعنی سر خوردن یا هم چیز، یعنی از یه سطح صاف مثلا. خب این مدلی when they reach the ground میگه ما این دوتا رو از اینجا ول میکنیم. خب حالا نگفته چه مدلی دیگه. خب دراپ ورتیکالی، آره دراپ ورتیکالی همینجوری ول میشن، رها میشن. I is drop vertically while B is allowed to slide along frictionless inclined plane. آها. خب نه، شکلاشو فهم کنم. میگه آ رو همینجوری ول میکنیم، منتها B بذارین رو برم جلوتر. B از یه سطح شیبدار میاد پایین. خب اینم یه مثلا کوه چیزی اینجوری میاد پایین. اینجا هم استکاک نداره. حالا نکته‌ای که پیش میاد، میخوایم ببینیم که اینا کی میرسن به زمین دیگه. میخوایم ببینیم که کی میرسن به زمین. خب اینا کی میرسن به زمین؟ وقتی میرسن به زمین میخوایم ببینیم که مثلا سرعت مولدشون، اوضاعشون چجوریه. بچه‌ها ما یه چیزی داشتیم توی فیزیک به اسم انرژی مکانیکی. میگفت انرژی مکانیکی E2 مساوی E1 مثلا. یعنی اگر توی جاهایی که استکاک نداریم این شرایط برقرار بود دیگه. خب انرژی مکانیکی نقطه اول، یعنی مثلا از اینجا از 1 بیاد به 2 با هم برابر. اون بالا ما سرعت که نداریم، داریم وقتی داریم ول میشیم. پس انرژی مکانیکی هم بودش کا، که انرژی جنبشی میشد با انرژی پتانسیل. کا که نداریم، کا صفر دیگه، میشه یو. پس یو بالا یعنی mgh مساویه با 1/2 پایین هم که یو نداریم، 1/2 mv2. mv2 هم که میشه انرژی جنبشی. پس پایین انرژی جنبشی داریم، بالا انرژی پتانسیل. دو تا با هم برابره، اماشون خط میخوره، جی اچ میشه 1/2 ام وی. میبینی این داره حرف میزنه دیگه. میگه این سرعت من فقط و فقط به جی که ثابته، هیچی، فقط و فقط به ارتفاع بستگی داره. خب اینا هم که دارن از یه متری دوتاشون رها میشن دیگه، نه؟ پس قبول داری الان سرعتاشون یکیه دیگه، نه؟ سرعتای اون پایینشون یکیه. پس A and B will have the same speed. خوب میگه نه؟ هایر اسپید که غلطه. کنتیک انرژیشون بستگی به جرمشون داره، 1/2 mv2 رو ببین. ام ممکنه یکی سنگین‌تر از اون یکی باشه دیگه، پس اینم غلطه. بچه پر رو گوش دادی؟ we will have the same vertical component of the velocity. نه این هم که اصلا رفت تو داستانه پیچیده و اینا، اینم حالا بهش زیاد فکر نکنید. پس یکی دیگه سرعتشون. بچه شما از هر جایی، از هر ارتفاع یکسانی، هر چند تا جسمی را هر مدلی رها کنید و استکاک هم وجود نداشته باشه با یه سرعت میرسن زمین. این از این سوال کنکور هم بوده. بریم سوالش. میگه bodies initially held. میبینیم بیشتر سوالا بچه‌ها حرکت شناسی و دینامیکه، یعنی و کار انرژی. این چند تا مبحث رو خب بخونید عالی، میتونید رد کنید داستان. خب این چی میگه؟ میگه که این سوال خوب. Bodies initially held at the rest of a smooth plane. smooth plane یعنی سطح صیقلی. خودش داره میگه دیگه، یعنی فریکشن نداری، استکاک نداری. Inclined by an angle theta. پس یه سطح شیبدار. Inclined یعنی سطح شیبدار مثلا داریم. شما فرض کن اینجا هم تتا. With respect to horizontal at time صفر it's released and begin to slide down. میگه من اینجا یه جسمی رو ول کردم دیگه، یه چیزی رو ول کردم تو تا تی مساوی 0. slide down under the effect of its weight، یعنی نیرو هم وارد نکردم، همینجوری با وزنش داره میاد پایین. after 1 second it has traveled a distance of 2.5 متر. 2.5 متر اومده. considering g 10 باشه what is the value of theta. خب میگه اگه این 10 باشه value of theta رو به من بگو. خب بچه‌ها خر اولمون رو بنویسیم. خر اول میگه که دلتا تیمون که مساوی 1 نه. بچه پرو میاد به من میگه که خب این گفته 2.5 متر فقط توی 1 ثانیه میره. من دیگه اومدم این سطح پایینمون رو آوردم بالا که دیگه اذیت نشیم دیگه. خب و اینا این سطح ممکنه بیشتر باشه. ما اینجا نگهش داشتیم، اینجا هم که تیم مساوی 1 کاری باش نداریم، همینجا نگهش. زاویه‌مون هم که زاویه سطح شیبدار همیشه همونه دیگه. یعنی حرفم اینه که ممکنه یه همچین اتفاقی بیفته ولی خب مهم نیست.
دلتا تیمون مساوی 1. بعد ارزم به حضور شما که اون چیزمون علمون به طور مثال میشه 2.5 متر و اینکه جی هم 10. خب بچه این حرکت چه نوع حرکتیه؟ حرکت شتاب ثابت ها. قشنگ گوش. سوال پیچیده ای. شتاب ثابته. این شتاب ثابته. توی شتاب ثابت ما یه همچین حرفی داریم، میگیم V1 به علاوه V2 تقسیم بر 2 میشه V متوسط، که از اون طرف V متوسط رو میتونی بگی دلتا L به دلتا T. خب دلتا L و دلتا T رو دارم دیگه، اینم اگه بذاری دلتا اول اونجا واسه چیز بره میتونی بنویسی که 2.5 خب به 2.5 به فاصلت هم که 1. خب این تقسیم بر 2 سرعت اولی هم که 0 بوده دیگه، رهاش کردیم دیگه. ریلیز یعنی رها. 0 به علاوه ویدو. خب پس ویدومون حساب میشه، نه ویدومون میشه 5. این ویدو که بشه 5 کلی حرف داره توش. ویدومون شده 5. ویدومون که شده 5 یعنی وقتی رسیده این پایین 5 بود. خب حالا ما مگه ارتفاع نمیخوایم؟ ما ارتفاع نمیخوایم، ما در واقع ما تتا رو میخوایم، ولی تتا رو که نمیتونیم همینجوری مستقیم حساب کنیم. من میگم ساده ترین روش، نه سینوس کوسینوس بیار تو کار، نه از این اصلا بازی. بیا بگو که من برم اینو پیدا کنم، بعد که اینو پیدا کنم ببینم که سینوس کی میشه اون داستان دیگه. بعضی از بچه‌ها میگن سینوس هم موقع ضرب نه، سینوس رو پیدا کن تو، فعلا دنبال سینوس داستان بگرد. برای اینکه دنبال سینوس داستان بگردی این اچ رو میخوای اول، این اچ رو میخوای. خب این اچ چجوری حساب میشه؟ ببین مگه نمیگیم که اسموت پلنه؟ خب پس بازم دوباره ای 1 ای 2 میاد تو کار. یعنی بیا بگو اون بالا که رها شدم یه دونه یو دارم، پایینم که یه کا دارم. خب این پایین کای پایین چنده؟ کای پایین مگه نیست 1/2 mv2، بالا هم که هست mgh. m رو با m بزنی 1/2 mv2، m هم که 25 به 5 میشه 25. 25 دوم میشه جی هم 10 دیگه، 10 تا اچ. 10 رو بزن بشه 2، 5 رو بزن بشه 5، 5 چهارم، نه اچ میشه 5 چهارم یا 1 و 25. پس اچ شد 1 و 25. بچه پر رو میاد میگه که زاویه رو به میگم زاویه زل رو به زاویه تتامون نصف وتره، پس زاویه‌مون چنده؟ 30. خداحافظ. خوب میگه دیگه، نه؟ پس ببین حالا ببین بچه پروسی که من ترجمهش کنم. الان این رو به رو شد 1 و 25 ارتفاعمون 1 و 25. ما بیا بگو سینوس تتا کیه دیگه؟ میشه مقابل به مجاور دیگه، نه؟ اون نصف اینه دیگه، نه 1/2. سینوس کی 1/2؟ داداشم سی پی شیشم. این هم هست. سوال جذاب و خوشگل و قشنگی بود بچه‌ها، خیلی دقت کنید روش. مدل‌های دیگه هم با فرمولای دیگه مثلثاتی هم میشه، فرمولای دیگه حرکت شناسی هم میشه حلش کرد. البته با فرمولای مثلثاتی دیگه هم میشه حلش، ولی خب فکر کنم این راحت ترین روشی بود که میشد این سوالو به جواب رسوند. بریم سوال بعد. میگه واریر که یعنی جنگجو، rotates the balls، داره این داستان رو میچرخونه، فکر کنم شمشیر رو میگه، بالای کلش. خب with an angular velocity. angular velocity بچه یعنی ما میگفتیم اگه میچرخیم دور چیز یه شتاب درون سو داریم دیگه ها. شتاب چی میگفتیم بهش؟ شتاب دایره‌ای ها، سرعت دایره‌ای. اینش 2. خب 2 رادیان بر ثانیه است، یعنی v مساوی 2 at the certain moment. certain moment یعنی لحظه ای، سرعت لحظه ای. He let them go to hit the opponent. ولش کنه بره بخور به دشمن. If the speed at which they are throwing is 1 متر بر ثانیه. What is the length of the rope؟ میخواد ببینه این در واقع دنبال شعاع دیگه. میگه این تنابی که برداشت بودین میچرخون چقدر؟ خب انگولار ولوسیتی. احسن، انگولار ولوسیتی بچه چیزه، من اشتباه گفتم، سرعت زاویه‌ای میشه. خب سرعت زاویه اومگا اگه یادتون باشه، اومگا
بعد اومگا الان شده 2. اومگا هم یه فرمول داشت دیگه، خیلی فرمول داشت البته، میشد وی رو آر. خب بعد وی رو هم داده، آر رو میخواد. یعنی میبینی خیلی سیستم ساده ای، فقط این فرمولش اگه بلد باشی تمومه. یعنی 2 مساوی 1 روی آر. آر میشه 1/2 نیم. همین نکته دیگه ای نداره. بچه پر اونجا میاد میگه اصلا با فرمولای دیگه اومگا نمیدونم 2 پی رو آر رو نمیدونم 2 پی رو تی و این چیزا نمیشه حلش کرد. میگم که نه، چون سرعت داده به ما دیگه. خب اگه بخوایم اونجوری حلش کنیم اصلا یه سری فرمولای عجیب غریبه. این 1/2 یعنی همون نیم تمام شد رفت دیگه. خب 8 میگه کورنت آی. بچه کورنت یعنی جریان، اینو حواستون باشه. فلوینگ یعنی داره حرکت میکنه. درو رزیستور هم که یعنی همون مقاومت. The power dissipated هم یعنی اتلاف میشه بچه. ما وقتی جریان از توی مقاومتمون رد میشه یه ذره انرژی اتلاف میشه دیگه. خب یه ذره انرژیمون تلف میشه، یه ذره توان میگیره. این there is a store is P. میگه اون داستان پی. خر اول P. یه آی هم داریم اینجا. میگه اگر آی دومون بشه 4 تا آی 1 فارسی میشه. What is the power میگه اون پاور مچم میشه. بچه فرمولای توان اینجوری دیگه. آی وی آر آی دو وی دو آر. خب اینو معمولا تو باتری استفاده میکنیم. اینو باتری میزنیم، اینو توی مقاومت، اینم توی جایی که توی مقاومت میشه، توی جایی هم که چیزا برابرن میشه. ارزم به حضور شما که توان ولتاژ با هم دیگه برابرن. خب الان ما این به دردمون میخوره، آر آی دو به دردمون میخوره دیگه، نه؟ پس پی هستش آر آی دو. آر هم که عوض نمیشه، پی یک. پی دو آر آی یک. پی دو میشه آر 4 تا آی یک به توان 2 دیگه، نه؟ به جای آی دو گذاشتم. آرا که با هم یکیه. میخوام ببینیم که چقدر اضافه میشه دیگه، درسته؟ میخواد what is the power، نه میخواد ببینه what is دقیقش رو میخواد. خب بعد این داستانش میشه اینجوری دیگه. آر تا آی یک دو ضرب در 16. بعد به جای این آی یک دو میتونی بذاری پی یک دیگه، نه؟ یعنی پی دو مساوی پی یک ضرب در 16. 16 تا پی یکه. حالا اونجا پی خودش گفته بود اسمشو. 16 تا پیه و گزینه آ. این هم هست. سوال جذاب و خوب بود. 9 میگه که an object moves at a constant speed on a rough horizontal plane. آقا روی یک سطحی داره با سرعت ثابت حرکت میکنه. pulled by a constant horizontal force F. یه F هم توشه. if at a certain point force directed downward and perpendicular to the plane. بچه perpendicular یعنی عمود، downward هم که یعنی پایین محور. بعد میگه یه جسمی دارم که اینجوری داره حرکت میکنه به سمت جلو. بعد من میام یه افی بهش وارد میکنم. این اف وارد میگه که without varying f. میگه اگه f رو عوض نکنی what happen. میگه the object accelerates یعنی شتاب میگیره. این میشه روش فکر کرد فعلا. بی میگه the object keeps moving. بچه گزینه یک آ رو میشه روش فکر نکرده اصلا. میشه روش فکر نکرد چون زاویه حرکت با زاویه چیز 90. بعد 90 هم که کوسینوسش صفره، هیچ نیرویی در جهت حرکت داریم نمیدیم که این شتاب بگیره. پس هیچ. بعد وایسا شتاب میگیره. شتاب چیز نمیگیره بچه‌ها. منظورم شتاب نگرفتن، منظورم شتاب زیاد، یعنی شتابش زیاد نمیشه، شتابش کم میشه. شتاب میگیره ولی شتابش کم میشه. این شتابش بالا نمیره.
بعد گزینه دوم میگه the object keeps moving at the same speed. تو نه دیگه معمول شما فکر کن داری راه میری یه چیزی میاد رود، مثلا یه ماشین داره راه میره با یه سرعتی، یه جسم قشنگی ترتمیزی میاد وارد میشه از بالا بهت نمیشه. این هم که داره حرف خوبی نمیزنه. The object decelerates. آره دیگه خب منطقیه که شتابش کم بشه دیگه، نه یواش یواش اگه مثلا زورش برسه این وایس. بعد proportionally to the static friction. آقا استاتیک فریکشن یعنی چی؟ استاتیک فریکشن بچه‌ها میدونید دیگه، استاتیک یعنی اصطکاک ایستایی. اصطکاک ایستایی اصلا برای جسمایی بود که وایساده بودن دیگه، باید یه نیروی خاصی میره بهشون وارد میکردیم تا اینا حرکت کنن، یعنی اون نقطه چیزشون رو باید میزدیم، نقطه اوجشون رو باید میزدیم تا اینا حرکت کنن. پس استاتیک فریکشن این اصلا کلا استاتیک فریکشن این جمله رو خراب میکنه. The object decelerates to the dynamic friction. این خوبه، نه این عالیه. آخریه که میگه این وای میسته، اصلا این که خیلی بد داره میگه، نه. The object decelerates to the dynamic friction coefficient between the plane and the object. پس این داستانمون زیاد میشه دیگه، این داینامیک فریکشنمون میره بالا چون داریم فشار میدیم این بچسبه به زمین، یواش یواش این استکاکمون میره بالا و شتابمون کم میشه. اینم از یه مدل دیگه هم میشه اینو حل کرد دیگه، میتونی بیای بگی که Fn داره میره بالا، خب Fn داره زیاد میشه دیگه، این وقتی میره پایین یه Fn این که داشتیم یه Fn دیگه میاد میره بالا اضافه میشه، بعد اصلا استحکاک اینجوری حساب میشد دیگه، میگفتیم Fn ضرب در اون ضریب استحکاک مو مثلا S مو F، و این چون داره میره بالا استحکاک داره میره بالا، استحکاک هم بره بالا نیرومون کم کمتر میشه، شتاب که کمتر میشه، استحکاک هم خودش نوشته دیگه داره میاد پایین ضریبش. نه بس 10 چی میگه اینجا؟ بچه پرو سوالی نداره بچه پرو دیگه، انقدر که دارم همه چی رو کامل میگم هیچ نکته ای نه دیگه. In which of these transforms the internal energy of an ideal gas remain unchanged. خب رفتیم تو ترمودینامیک بچه، ترمودینامیکی که جذاب ترین بخش های فیزیک. یه سری ترانسفورمیشن داریم که اینا رو باید شما بلد باشید، فرایندهایی که باید بلد باشید. حالا اگر ایران خونده فرایند بی‌درو، فرایند فرمولاشو فقط حفظ باشید بسته به نظرم، فرایند بی‌درو، فرایند همدما، فرایند همفشار و فرایند همحجم. اینایی که گفتم تمام ترجمه‌اش اینجاست. این ایزوباریک یعنی هم فشار، یا خدا اینجا چی کشید برامون؟ نان آف دم کی چی؟ ایزومترال یعنی هم دما، آدیاباتیک یعنی بی‌درو، ایزوکوریک یعنی هم حجم با اونه. هیتینگ و کامپرزیشن و کولینگ هم که یعنی دماش داره اینجا عوض میشه، تیش میره پایین، تی میره بالا، وی میاد پایین، وی میاد پایین، این هم که کلا چیز دیگه داره. خب میگه کجا انرژی اینترنال انرژی آنچنج میمونه، یعنی ثابت میمونه. بچه انرژی درونیمون توی فرایند برای آیدل گس میشد اون کارش به علاوه گرماش. خب بعد ما توی فرایندی اتفاق میفته برامون که این دوتا با هم دیگه کم و زیاد بشه. اگر ترمودینامیک خونده باشید از اون اولش تا آخرش یه جمله رو تکرار میکنه، میگه انرژی درونی یک گاز کامل فقط و فقط تابعی از دمای آن است. انرژی درونی یک گاز کامل فقط و فقط تابع دمای آن است. پس اگر دما تغییر نکند انرژی درونی unchanged میماند، remain steady، ثابت میمونه. پس این که جوابش همدم باست. خب ایزومتر، ولی کلا اینا رو بدونید دیگه، توی هم فشار این فرمول هم همینه دیگه، پی وی مساوی ان آر تی. من یه کوچولو اینا رو توضیح بدم. هم فشار که یعنی ثابت میمونه، هم دما که هم دما ثابت میمونه، عرضم به حضورت که هم حجم هم که حجم ثابت میمونه، بی‌درام یعنی کیو ثابت میمونه،
ولی یه سری اتفاقا اینجا میفته دیگه، مثلا توی همحجم کار صفره، توی همدما یو صفره، توی بی‌درو کیو صفره، توی همفشار کار رو میشه حساب کرد، فرمول داره. یه سری این فرمولاش اگه بتونید حفظ کنید رو تو کلاس ما که به بچهای دیگه میگیم، ولی فرمولاش شما که چیزی دیگه بخونید خودتون دیگه، زیاد چیز سخت نیست. ولی این جمله دیگه یادتون باشه که آقا انرژی درونی یک گاز کامل فقط تابع دمای آن است. خب میگه که فیلیپو is driving his car at a speed of 108 کیلومتر بر ثانیه. بچه 108 کیلومتر بر ثانیه یه نگاه به گزینه‌ها بندازیم می‌بینیم متره، اینجا ثانیه داده. 108 به درد من نمیخوره. 108 کیلومتر بر ساعت تقسیم بر 3 و 6 میکنم که متر بر ثانیه بیاد. خب تقسیم بر 3 و 6 که بکنی شما، این قصهش میشه 3 تا 36. بچه‌ها اینو پاک کن، یه صفر بیار بالا. 3 تا 36 میشه 108. پس 30 جواب دیگه، نه متر بر ثانیه. این هست. پس 30 متر بر ثانیه داریم. میگه he gets distracted for 3 ثانیه. برای 3 ثانیه حواسش پرت میشه. How much distance has his car traveled in that time lapse؟ میگه تو این 3 ثانیه که حواسش پرت شده چند متر رفته. ساده ترین سوالی که میشه از فیزیک تر کرد این L این T. پس T میشه مساویه L میشه مساویه VT دیگه، تمام دیگه، نه L مساویه 90. بله تمام. این سوال فیزیک پارسال 12 تا بوده، امسال شما 10 تا دارید. این هم یه خبر جذاب و حرفی. خب میگه که بریم سراغ بعد. میگه two vessels having different shapes contain equal volumes of the same liquid which of these statement is certainly true. خب ببین بچه‌ها، وسلز تو تلفظ و دیکشنری که من نگاه کردم یعنی میشه کشتی، ولی خود ظرف معمول نظرش، نه به نظرم این داره میگه ظرف یه چیزی که حالا مثلا یه ذره مایع توش، یا شاید هم منظورش همون کشتی ها. تو جواب ما هیچ فرق نمیکنه. میگه که دیفرنت شیپ دارن ولی سیم لیکویدن با یه حجم ثابت، پس ویاشون برابره و ثابته، منتها شیپشون فرق میکنه. یعنی ممکنه یکیش اینجوری باشه، یکیش اینجوری باشه، ولی خب حجم یکی داشته باشه. Get pressure on the bottom of the two vessels is the same. بچه این غلطه دیگه. ما میدونیم که فشار مایعات وابسته به H و H ممکنه متفاوت باشه وقتی که شیپ هامون یکی نیست. درسته ولوم یکیه ولی H و A یکی نیست دیگه. میتونیم قاعده رو با ارتفاع عوض کنیم، کم و زیادش کنیم. میگه the weight of the liquid contains in the two vessels is the same. این فکر کنم حرف خوبی داره میزنه دیگه. وقتی میگیم same liquid یعنی چگالیشون برابره، روشون یکیه. چگالی یکی باشه، حجمم یکی باشه، جرمش یکی میشه. پس جرم یکی باشه هم که وزن یکی میشه. پس وزنشون یکیه، این خوبه. The height of the free surface of the liquid with respect to the bottom is the same in two vessels. باز اینم که داره میگه ارتفاع یکی چی. The forces extract by the liquid on the base of the. بچه این فورسی هم که به ته ظرف وارد میشه از همون فشار دیگه. وقتی ما میگیم فشارشون ممکنه که یکی نباشه، پس این هم یکی نیست. فشار این مدلی بود دیگه، P مساوی F رو A. بعد این F رو داشت اینجا حرف میزد، این P هم که این سوال نکته اولی. خود P هم که اصلا رابطه داشت با H، یعنی همه اینو با هم. None of the داستان فلان اینم که هیچی، گزینه B. این هم هست. بچه 12 تا سوال فیزیک حل کردیم با هم دیگه، شد 38 دقیقه، 39 دقیقه، 40 دقیقه از شما. خب این هم سوالای فیزیک بچه‌ها، سوالای پارسال بودن دیگه. اینا می‌بینی که دو تاش زیاده، یه سری چیز بود. من فقط سعی کردم که همه اینا رو حل کنم. یه سری ویدیوهای دیگه هم حالا از سیمولیشن ها دارم میگیرم که یه ست هم از سیمولیشن براتون حل می‌کنم میذارم توی کانال. و تا فردا پس فردا، یعنی این روزی که من الان دارم ضبط میکنم، یه مدلیه که بچه‌ها اونایی که دارن آزمون اولی رو شرکت میکنن که 9 مارچه، این یه ذره کم زود بهشون میرسه، 4 روزه میرسه. برای همین دارم اینا رو سریع میدم بیرون که به اونا برسه. و نکته اینجاست که
حتما ویدیو رو دوباره ببینید چون اینا سوالای امتحانه و خیلی حواستون جمع باشه. سیمولیشن های فیزیک خیلی کمه، خیلی خیلی کمه. یه سری کلمه های حتما برید کلمه ها و لغاتی که فکر میکنید توی فیزیک ممکنه بیاد و حتما سرچ کنید، بخونید دربارش. حالا ما میگم تو کلاس که با هم دیگه با بچه‌ها دیگه کار میکنیم، ولی حتما شما برید دنبالش اگر که چیز نمی‌کنید، شما خودتون دارید میخونید و اینا، حتما حواستون باشه. و اینکه پررو باشید پررو باشید، پررو بد نه بچه‌ها. پررو منظورم آدمیه که پیگیره، آدمیه که سیریشه، آدمیه که تا یه کاری رو تموم نکنه ولش نمی‌کنه. پررو باشید. پررو بودن توی مراحل زندگیتون خیلی کمک می‌کنه بهتون. این پیگیری رو همیشه داشته باشید. کارا انجام نمیشن مگر با پررو بودن. مراقب خودتون باشید، درس بخونید. فعلا خدایا رو نگهدارتون.